چرا یک نفر با دست پس میزنه با پا پیش میکشه؟ هم توی خانم‌ها این موارد هست هم توی آقایون، ولی شاید این رفتار رو توی خانم‌ها بیشتر دیده باشید. توی این ویدیو توضیح میدیم که چرا یک زن یا شاید یک مرد توی روابطش با دست پس میزنه و با پا پیش میکشه. شروع یک رابطه همیشه آسون نیست، به خصوص اگه مهارت‌های لازم ارتباطی برای اون رو نداشته باشین. اما گاهی حتی افرادی که تجربه و مهارت کافی در این زمینه رو دارن هم برای شروع ارتباط به مشکل برمیخورن، برای اینکه تکلیفشون با طرف مقابلشون معلوم نیست و نمیدونن آیا اون تمایلی به شروع یک رابطه جدی رو داره یا نه. برای اینکه به اصطلاح معروف اون با دست پس میزنه و با پا پیش میکشه. در چنین شرایطی فرد نمیدونه باید موضوع رو فراموش بکنه یا تلاش جدیتری انجام بده. اصلا چرا فردی ترجیح میده به جای جواب صریح و روشن این کار رو بکنه؟ قبل از اینکه بررسی کنیم با فردی که نمیدونیم ما رو میخواد یا نه چی کار باید بکنیم، باید بدونیم چرا فردی با ما این کار رو انجام میده. در ادامه چند دلیل مهم در این زمینه رو براتون عنوان میکنیم. قصد ناز کردن داره. شاید اولین دلیلی که به ذهن هر فردی برای با دست پس زدن و با پا پیش کشیدن طرف مقابلش به ذهنش بیاد ناز کردنه. این موضوع به خصوص اگه طرف مقابل خانم باشه تا حد زیادی هم درسته، اما به هیچ عنوان نباید تصور کنید هیچ دلیل دیگه ای نمیتونه داشته باشه. توی ادامه این ویدیو هم به این موضوع پی خواهید برد. اما به طور کلی توی فرهنگ ما جواب صریح و بدون سپری شدن زمان از جانب خانم ها دادن چندان عرف نیست. فارغ از صحیح یا غلط بودن این موضوع، تا زمانی که این رفتار معقول باشه، حد مناسب رو داشته باشه و همراه با توهین و تحقیر نباشه، میتونه یک ناز و نیاز شیرین باشه. در چنین شرایطی شما باید با احتیاط به درخواستتون ادامه بدید و راه رو برای پذیرش ایشون باز بذارید. مهارت‌های ارتباطی رو نمیدونه. گاهی فرد نمیدونه یا به زبان ساده بلد نیست جواب صریحش رو به شما بده. این جواب میتونه بله یا خیر باشه. منظورمون اینه که تصور نکنید فقط جواب مثبته که نمیدونه چطور اون رو بیان کنه. برخی از افراد مهارت نگفتن رو هم ندارن. همین موضوع ناتوانی در نگفتن قاطعانه میتونه در بله گفتن هم وجود داشته باشه. ممکنه فرد خجالت بکشه بله رو بگه یا دنبال بهترین راه جواب مثبت دادن باشه یا حتی بترسه با بله گفتن از دستتون بده. در هر صورت بله و خیر گفتن صحیح جزء مهارت‌های ارتباطیه و ممکنه طرف مقابل شما اون رو بلد نباشه. این بازی رو دوست داره. متاسفانه برخی از افراد در رابطه عاطفی عاشق موش و گربه بازی هستن. از این بازی لذت میبرن و دوست ندارن این بازی ها تموم بشه. معمولاً افرادی که درگیر تله‌های مختلف روانشناسی هستن این بازی ها رو ادامه میدن. مثلا بعضی از افرادی که تله طرد کردن رهایی رو دارن از داشتن رابطه جدی فرار میکنن و جای یک رابطه امن و سالم رو با این بازی عوض میکنن. افرادی که تله محرومیت هیجانی دارن هم ممکنه گرفتار این بازی بشن. در هر صورت اگه طرف مقابل شما درگیر چنین تله‌هایی باشه، باید خودش اون رو ریشه یابی و برطرف بکنه، وگرنه چنین بازی‌هایی در رابطه شما ادامه دار خواهد بود. واقعاً شما رو نمیخواد. همیشه با دست پس زدن و با پا پیش کشیدن امیدوارانه نیست. گاهی طرف مقابل واقعا شما رو نمیخواد، اما یا همونطور که گفتیم نمیتونه اون رو صریح بیان کنه یا شما نمیخواید نخواستن اون رو باور کنید. بهتره در این مواقع کمی واقع بین هم باشید. خوشبینی با خوشخیالی متفاوته. سعی کنید همه احتمالات و همه ابعاد این عدم شنیدن جواب صریح رو در نظر بگیرید تا بتونید به موقع عکس‌العمل صحیح و درست رو انجام بدید. تردید داره. گاهی وجود شما و پیشنهادتون خودش برای طرف مقابل جای تردید و شک داره. در واقع با دست پس زدن و با پا پیش کشیدنش نشون دهنده تردیدشه که گاهی راضی میشه و گاهی عقب میکشه. خب واقع بین هم که باشیم، هر کس حق داره به انتخاب شک بکنه، تحقیق بکنه، تردید بکنه، سبک و سنگین بکنه.
این حقشه و نباید اون رو تحت فشار قرار بدید. برعکس باید فرصت بدید و کنار تردیدهاش باشید تا بتونید جواب سوالها و شکهاش رو بدید. اگه گاهی این تردید تبدیل به وسواس فکری، سختگیری در انتخاب و عدم توانایی در تصمیم گیری میشه که توی این شرایط میتونید پیشنهاد کمک از یک مشاور رو بهش بدید تا بی‌طرفانه و اصولی به هر دوی شما توی این زمینه کمک بکنه. نمیخواد از دستتون بده. تا اینجای ویدیو سعی کردیم تاکید بکنیم با دست پس زدن و با پا پیش کشیدن در کنار لذت ناز و نیازش جنبه‌های منفی هم داره. اما حالا یک خبر خوب براتون دارم و اون اینه که این ناز کردن گاهی به علت خوشحالی و ترس از دست دادن شماست و فرد میترسه مبادا با جواب مثبت توی ذوق شما بزنه و از دستتون بده و دلش میخواد همه جوره مطمئن بشه که جواب مثبتش منجر به ادامه یک رابطه جدی میشه. در واقع با این کار اون سعی میکنه زمان رو بخره تا خیالش راحت بشه شما قصدتون جدیه و تنها یک مهمان زودگذر نیستید. حالا با همه این توصیفات چی کار باید بکنیم؟ سعی کنید ریشه رو پیدا کنید. با توجه به توضیحاتی که دادیم، اینکه چرا فرد مورد نظر شما این کار رو میکنه مهمه که بدونید از روی ناز و نیاز پستون میزنه یا در حال بی‌محلی به شماست یا اصلا نمیدونه چطور به طور قاطعانه نبگه. باید سعی بکنید واقع بینانه این موضوع رو کشف بکنید. میتونید اگه دوست مشترکی دارید از اونها جویا بشید. میتونید از واسطه ها کمک بگیرید، از شناختتون کمک بگیرید. این بستگی به شرایط شما داره. اما مهمتر از برداشتن هر قدم و اقدامی اینه که سعی کنید تکلیفتون رو با طرف مقابلتون روشن کنید. اگه نتونستید به نتیجه‌ای برسید، حتما از مشاور کمک بگیرید. خط قرمز داشته باشید. همونطوری که گفتیم گاهی این با دست پس زدن و با پا پیش کشیدن برای شروع یک رابطه لذت بخشه، اما باید در اون خط قرمز داشته باشید. این با دست پس زدن قرار نیست همراه با توهین و تحقیر شما باشه. توجه داشته باشید القابی مثل امول بودن، بی جنبه بودن یا هر نوع توهین و تحقیر دیگه‌ای تو هیچ شرایطی قابل پذیرش نیست و نباید اجازه بدید کسی با شما چنین کاری بکنه و چنین حرفایی رو بزنه. اگه قراره برای دفاع از منزلت و شخصیتتون اون ناراحت بشه، بعدها در رابطه هم این روند ادامه پیدا میکنه. واقع بین باشید. در این پس زدن‌ها و پیش کشیدن‌ها واقع بینی بسیار بسیار ضروریه. نباید همه این ماجرا رو به ناز کردن ربط بدید، همونطوری که نباید اون رو به پس زدن مطلق ربط بدید. باید واقع بینانه رفتار و صحبت‌های اون رو تحلیل بکنید و نذارید تصمیمات هیجانی کنترل شما رو تماماً به دست بگیره. برای خودتون حد و مرز داشته باشید و طبق این حد و مرز پیش برید. شما برای خودتون منطق و اصول دارید. اگه به این منطق و اصول اطمینان دارید، طبق اون پیش برید و تصمیم بگیرید و اگه شک دارید که راه درستی رو انتخاب کردید، از مشاور کمک بگیرید تا بتونه با بررسی تمام جوانب به شما کمک بکنه تصمیم درستی بگیرید. فرصت کافی اما محدود بدید. طرف مقابل ممکنه مهارت‌های برقراری ارتباط نداشته باشه، ممکنه ترس از دست دادن داشته باشه یا ممکنه ترس از دست دادن شما رو داشته باشه. از طرفی هم ممکنه شما رو نخواد، اما تکلیفتون رو هم مشخص نمی‌کنه. فرقی نداره. در هر صورت این وضعیت نباید همیشگی باشه. فرصت بدید اون فکر بکنه و تصمیم بگیره، اما زمان مشخص و معقول رو هم برای این کار بدید. اگه شما رو بخواد، باید بدونه تا ابد نمیتونه در این بلا تکلیفی شما رو نگه داره و ممکنه این فرصت رو از دست بده و اگه شما رو نخواد، شاید به این فرصت دادن شما پناه بیاره و با توجه نکردن به این فرصت به شما بفهمونه نمیخواد چنین رابطه‌ای با شما داشته باشه. در این صورت شما میتونید تصمیم بگیرید قدم بعدیتون چی باید باشه. شاید بتونید دنبال چرایی این دست زدن‌ها به سینه برید و مشکل رو حل بکنید. در هر صورت فرصت بدید و اگه جواب نگرفتید کمی عقب بشینید تا مشخص بشه طرف مقابلتون چند مرد حلاجه. جواب صریح رو صریح بخواید.
اگه دنبال جواب صریح هستید، خودتون هم صریح اقدام کنید. شما فردی هستید که سبک سنگین کردید، جوانب رو در نظر گرفتید و در نهایت تصمیم گرفتید با این شخص وارد رابطه بشید. اگه اینطوری نیست و این ابعاد رو نسنجیدید، پس یک پله عقب برید و اول از انتخاب و تصمیمتون مطمئن بشید. اما اگه در مرحله اطمینان هستید، پس قاطع باشید. مطمئن بشید خودتون این بازی رو دوست ندارید. بعضی از افراد به علت درگیری با تله‌های مختلف روانشناسی خودشون این بازی رو دوست دارن. مطمئن هستید اون کسی که این بازی رو دوست داره خود شما نیستید؟ امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه فکر میکنین این ویدیو به درد کسی دیگه ای هم میخوره، لطفاً این ویدیو رو براش ارسال کنید. و اینکه با لایک های شما این ویدیو توی دسترس افراد بیشتری قرار میگیره که شاید بهش نیاز داشته باشن. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید.